سپاس برای زخم‌هایی که عمق وجودم را شکافتند تا نور جایی برای تابش بیابد. سپاس برای اشک‌هایی که قلبم را شستند تا دیدگانم به روی افق‌های تازه باز شود. سپاس برای تنهایی‌هایی که به من آموخت چگونه با خودم صمیمی‌تر باشم و چگونه دستان نامرئی جهان را در آغوش بگیرم. سپاس برای ترس‌هایی که پشت سر گذاشتم تا شجاعت در وجودم ریشه بدواند. سپاس برای باوری که هر صبح با طلوع خورشید در دلم جوانه می‌زند که عشق نه تنها باز می‌گردد بلکه این بار از دری می‌آید که وجودم از ژرفای آن آگاه شده است. سپاس برای همه رهگذران این راه که پیش از من این مسیر را پیمودند و ردپای نور را برایم بجا گذاشتند. سپاس برای این اطمینان آرام که من نیز قدم به قدم به روشنایی نزدیکتر می شوم. امروز سپاسگزار هر بخش از این سفرم هستم، چون می دانم هر چیزی که رخ داده در نهایت مرا به خانه خودم می رساند.